به نام خداوندی بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، طبق معمول برنامه سیمیکا نیوز شماره 31 را امروز تقدیم می نماییم. اگرچند در این ماه به سبب و علت‌هایی که برای همه شما معلوم بود، دو برنامه سیمیکا نیوز 30 و 31 تقدیم گشت. یعنی 30 را دیدید و یعنی در یک ماه دو برنامه سیمیکا نیوز را میبینید. چرا؟ چون که ماه ایون مشکلاتی که داشتیم از آن آگاهید و الحمدلله ما به مثل سابق چنانه که کار میکردیم کارهای خود را انجام داده ایستاده ایم. پس سیمیکا نیز خوشحال نباشد که اصلاح کار نمیکند. عنوان برنامه را گذاشتیم شماره جدید ماهنامه سیمیکا نیوز را بیننده گرامی پیش رو دارید. این بار هم مجله ما با گزارش و خبرهای نو و جالب از زندگی پشت پرده این عائله تهیه و ترتیب یافته است. این بار بیننده عزیز و گرامی از سامان و از فرزانه، از فراز شمس‌الله و هفتم عدیل شروع خواهیم گفت. همچنین از خداهای رحمانوف، خسور و خوشتامن سامان و نیز شریف بیگ جهانگرد خسوری تخمینه برایتان خواهیم گفت که حین سفر دولتی رحمانوف در مغولستان مدال گرفت. درباره نورجهان اسماعیلوف معاون رستم امامعلی در شهر دوشنبه هم مواد جالبی را پیشکشتان خواهیم کرد. خوب بیننده عزیز و گرامی، حالا برویم و ببینیم که چی خبرها داریم و سپس نوبتی گزارش ها. آغاز می نماییم از دختری کنجگی. در شماره دامادهای رسمی و غیر رسمی رحمانوف جای شوهر فرزانه امامعلی دختر خردی پرزیدنت تاجیکستان که سال گذشته سردار یکی از ریاست‌ها در وزارت تندرستی تعیین و سال جاری نامزد علوم طبی شد خالی است. داوطلبان خیلی زیادند. فرزانه آن گونه که در حسب حالش تذکر می شود 29 سال دارد، مجرد و مادری تنهاست. وی کلینی یوسف رحمان دبیر شورای امنیت تاجیکستان بود. شوهر فرزانه سفر در وزارت خارجه کار میکرد. بخشش درسترش شوهری سابقش. داوطلبان اما از شمار کارمندان بلندپایه پروکراتور گنرالی بسیارند. مثلا امید کریمزاده معاون اول پروکورور گنرالی بسیار تلاش دارد که فرزانه را به خانواده اش ملحق نماید. برای همین بسیار میخواهد این اکسیون بزرگ و ماهی تلاگین را به 10 میلیون ببرد. هر وقت بیننده گرامی مست میشده است، انا همین امید کریمزاده می گفته است که بر قصد یوسف رحمان دختر پرزیدنت میارم گیم پروکورور میشم. اون وقت اول یوسف رحمان و بعد چند کسی دیگر رو در پروکراتور محکم میکنم. وقتی میبینید من به عائله پرزیدنت نزدیک شدم چه خیلی پریوراد میکنم. من نسبت همشون دیلا فکت دارم. ای دامساز و نرکبران یوسف رحمان اول تمام پلاشا میگیرم، بعد کرپیچ نیترما میبرم، لیچ نه. ای کرپیچ نیشه انشالله که ایما یاد گرفته گیی مردک. من نسبت لوبای مقامدار مواد و دیله ها با فکت و دلیلاش دارم. وزیر امویده رمضان رحیمزاده و نسبت اس یتیموف کمیته دولتی امنیت ملی و هم نسبت شاریخ شم، حتی نسبت دامادای پرزیدنت هم 100 تا دیله های ایزنا سیلوانی ستیا 138 درجه 104 کشتاری برقصدانه دارم. ای دیله ها را تیار کرده یک جای مخفی ده موندگیم. همشون ایمه متهمند. اینا پنگ گفته نمیتونن. اکو با یک نزدیکی با نولدین دین نیاکش ایجاها در رسیدم. پس از فرزانه را صاحب شدن بینین چی کارو میکنم. انا معاون گیم پروکورور را برحمش، امید کریمزاده را برحمش،
خوب دیگه واقعا اخی گپایی که میرسه راسته اخی باید نورالدین نزدیکشتن چی کارو انجام داده است. خیلی دیگه مردک نه خیلی زورن چقدر در اکسیون فرزانه یعنی که گپ رفته است. اما بیننده عزیز گرامی این را باید بگویم که تاکنون بجز از نشر رمزآمیز و پیامداری مجرد در حسب حال فرزانه امام علی از طرف وزارت تندرستی هیچ علائم دیگر برای اعلان وکانسی داماد کنجگی رحمانوف با مشاهده نرسیده است و اکسیون برای تصاحب فرزانه به انجام نرسیده است. اگرچه 7 اشخاص معروف هم در این سبقت سخت میخواهند اشتراک کنند ولی تا به حال نتیجه دلخواه به دست نآوردند. خوب دیلک فرزانه حال و هم با همون دوست داشته پیشینش بوده است. خوب البته در موردش در برنامه های گذشته هم نقل کرده بودیم. خوب البته نامی این 7 نفر هم نزد اصلاح معروفند و خوب دیگر حالا فعلا نمیگیم و همون نفری که بیشتر در این اکسیون سبقتی جدی داره انا همین امید کریم زاده 3 بچه دارم انا تری انا خیلی بسیار گپا گفتگی و این که شریف بیگ دولت و فتیگش و دیگرش خوب دیگر نمیگیم زیاد. 7 نفر در این اکسیون سخت شرکت دارن میخواهن که فرزانه را بگیرن. باور کنید واقعا جالب است. ولی باور کنید او روز در شورا صحبت داشتیم و یک مسئله خیلی جدی است. اگر دقت داده باشید یعنی رئیس جمهوران زیاد پادشاهان در طول تاریخ گذشتند که حتی نزدیکاش هم داماداشون کشتن یعنی همه کار کردن ولی همین رحمانوف یگان نفر از خیش تبارش یگان کار نکرد. انا میره دقت بتیه حتی نفری که چشمکی زدگی یعنی که دخترش او را یگان کار کردگی نیست. این باور کنی خیلی جالبه خیلی پرتخش دوست داره. خوب دیگه این چیزی است که واقعیت فکت تاریخ است. اکنون رز اخبار دیگر. رحمانوف و عائله‌اش موفق نشدند که برای کان طلای فرزانه در رامید پرتنیاری موافق بیابند. چنانه که برای خود فرزانه پرتنیار شوهرش موافق نآمد و با یک کودک رها شد و رفت. خیتایی ها آن کان طلا را نگرفتند. عائله در اول 30 و 70 پیشنهاد کردند به خیتایی ها. خیتایی ها نگفتند. بعد 40 و 60 پیشنهاد کردند. عائله گشنه بازم خیتایی ها رد کردند. خواستند که 50 و 50 کنند تقسیم که یعنی کار کنه 50% 6 ماه 50% 6 ماه که دیگر خیتایی ها رفته بودند. این کان نوی طلا در یفرک رامیتای چند پیش کشف شده بود و رحمانوف آن را به دختر خردیش بیوه فرزانه انعام کرده بود. حاضر خیلی تگ و بالا دو کرده ایستادند که سرمایه گذار پیدا کنند. ضمناً چون مسئله در مورد سرمایه گذار و سرپرست آمد، دولت علی سعید که معاون اول رئیس حکومت تاجیکستان بود حالا رئیس ولایت ختلان و جمالدین نورالیف معاون پیشین رئیس بانک ملی و یکی از دامادهای رسمی رحمانوف کدام کان را در ناحیه عینی به خیتایی ها فروخته بودند. این 2 نفر پول کلان پاره گرفته این کار را کرده بودند و یک سبب برکناری این 2 نفر همین بوده است از این پول به رحمانوف نداده بودند. این شوری موری این 2 نفر زمان برملا می شود که جمالدین نورالیف یک بنای بانک ملی که در قریبی های کولی معروف و کمسمال واقع است گرفته در جای آن رستوران می سازد. در هر صورت حالا یک مسئله که در نزد کمیته سرمایه گذاری عائله کنکرت نمانده است یافتن سرمایه گذار برای کان طلا در یفرک رامیت است که رحمانوف با فرزانه توافق کرده بود. در دقایق آخر چنین معلومات رسید به اصلاح که رحمانوف گفته است شما کار جزیر کردگین اکو ما سر مغلا را تاب میتیم میارم همین کانه میسپرمشون. در سفر روزی 21 ایول سال 2026 که رحمانوف با مغولستان سفر کرد، رحمانوف چنین شرطنامه با مغولستان امضا کرد. یعنی در رفت این سفر 11 سند امضا شد و این چنین یک سند با همون کانهای یعنی معدن ها و کانهای زیر زمینی با مغولستان امضا شد که حتما اکنون برای همین یفرک رامیت میخواهد که کانی فرزانه را یعنی فایده با فرزانه هم رسد. خوب دیگر رحمانوف همیشه برای
اویلش خدمت کرد، نه برای ملت. و اداره ذخیره‌های معدنی و نفت مغولستان اوید به همکاری در ساحه تحقیقات گئولوژی. یادداشت تفاهم میان خدمات نظارت دولتی به خطری کارها در صنعت و ساحه کوهکاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت استخراج معدن و صنعت وزنین حکومت جمهوری تاجیکستان. اکنون خبر دیگر. شرکت اژدهانفس فراز، بیننده گرامی، اخیراً واردات برنج از قزاقستان را هم تحت تصرف خود گرفت. بنابر آمار رسمی به تاجیکستان از هندوستان، ازبکستان، قرقیزستان و از همه زیاد از قزاقستان برنج وارد کرده می شد. برنج قزاق ارزان و دسترس است. با برنج وطنی امکان تامین اهالی با آن غیر امکان است. از قزاقستان زیاد وارد می شود. چندین نفرها با این کار مشغول بودند. تمام تاجرها را مجبور کرده ایستاده است که بس کنند یا که به فراز اعضا شوند. من حاضر از اینجا به قزاقستان پول تحویل می دهیم، از آنجا برنج می آید. اینجا یک سیستم منظم شکل گرفته، کارها به یک مرام جالب پیش می رفت. حاضر اینها دیگر نمی گذارند که کار ناپریمای اجرا شود. فراز چرز ما گیرید گفته ایستاده است. همه بیزنسمن ها را جیغ زده در آورده یا بس می کند یا چرز فراز می گیرد گفته تهدید کردند. آشکارا این کار تکرار همان غصب تجارتی سلیتر است. عیناً همان تاجران خوجنده و ایستروشنی این تجارت را براه ماندند، اما آن را تاب دادند. سلیتر را اول گرفت فراز، از ازبکستان می درآوردیم، اما این را دیگر تمام کردند. فراز پر را گرفت. تماژنی، امنیت، میلیسا، نلا، کروپسیا همه در دست خودشان. سلیتر را گرفتند. برای همین نرخ چند برابر بالا رفت. حاضر یگان که از خودش ناپریمای رفته آورده نمیتواند. برنج را شما هم میخواستید می آوردید، من هم، هر کسی دیگر هم. حاضر این را هم مثل سلیتر کرده ایستادند. ابتویک ها، یک لخت فروش ها پول را میبرند به فراز میدهند، فراز به آنها برنج میدهد. یک تا فهمانده دهی کرد. بس میکردگیش بس کرد، بس نمیکردگیش مجبور باید با فراز کار کند. دیگر ویخت ندارد، اعضا می شود. باور کنید دهشت است. فراز در بالای بار حق خودش را میگذارد و نیز بازار را پر کنترل میکند. خلاص تجارت برنج از قزاقستان در ولایت سوغد را در دستش گرفت. ما از بحرش برآمدیم تجارت برنج را. راستی گپ ترسیدیم، باور نداریم ممکن یک روز همه‌اش را کشیده گیرد. چی گفته میتوانید؟ بازار تاریخی پنجشنبه خوجند را گرفتند. من برنامه‌های شما را میدیدم و میگفتم خیر اینها اپوزیسیا بدگویی میکنند حکومت را. کارها خوب رفته ایستاده است کو. در حقیقت خوب بود. شما میگفتید این عائله کثیف گداگوشنه، در حقیقت همین طورند. از تجارت برنج یگان 100 کس فقط برای آوردن از قزاقستان نان میخورد. با ماشین می آوردیم. اینها اکنون با پایز میارن که تماما ارزان میشود نرخ، ولی الکی نرخ را 50% بزم ارزان شدنش باز بالا برد. این فراز یک چیزی کم بغل خرک بود که با همینم چنگال انداختند این عائله گوشنه. و بینه دولت هندوستان همین تجارت برنج یا که همین چون خوراک مردم است به مانند نان، در بعضی از کشورها مثلا کارتوشکا را سیب زمینی را محصولات اساسیش قرار میدهند برای اینکه مردم، مثلا روسیه، ولی هندوستان مثلا همین برنج خیلی ارزان است. دولت کوشش میکند که برنج هیچ وقت گران نشود چون خوراک یگانه مردم است. ولی در تاجیکستان هر چیزی را بینند که مردم میخرند نرخ او را بالا میکنند و عائله اون صاحب میشود. انا این از حکومت رحمانوف واقعا هم یک دهشت است. شعبه با نام هفتم عدل یا سدمای عدل گویا از MVD است، اما OVD دوشنبه شاهرخ سعید را پچینیت میکند. این گروه مسلح شاهین نیست، این یک چیزی دیگر است. در آن آدم‌های شاهرخ کار میکنند. شمار آنها نه کم از 200 آدم است. آنها عادی و بدون کدام یونیفرم اند. یدین اسمینی این که فقط شاهرخ را گوش میکنند. در جشن نوروز وحدت باید یک ستیچکا زنازنی به ترتیبی برگزار میشد. در این نوروزی وحدت را رنگ بدخشان کردنی بودند. طبق نقشه SS مخوف
این کار باید صورت میگرفت. پران باید میشد. اس مخوف خوب دیگر میفهمی. اس مخوف یتیم فست دیگر تاب دادنی بود، ولی سید موی عدل شاروخ سرازا فهمید و دکلت کرد. کار نه پاپلانو شد. نوروز جایی گریچی بود. باید مردمی وحدت به یک شکل قیر میکردن، ولی نوابسته از مهار شدن این نقشه چند کسا بردن شنوندن. یگان گاب نشد ولی بازم بردن شنوندن. اما این هفتم عدل یگان کسا گوش نمیکند. با آنها دستور شود لوبوی کار میکنند. رئیس جماعت، رئیس خوجگی کشاورزی، اوچاسکوی، میوری لوبوی کسا بیار گویند، میبیویند و میبرند. این خیلی پرسپوس و این و آن نمیکنه. این سید موی عدل هیچ زوانی و هیچ چیزی هم ندارند. اینها در بین مردم میگردند و کار میکنند. کارگر افار میچتگیند یا نه معلوم نیست برای ما. فرم هم ندارند. اینها معاششون را از هر سو شکیاوی در مردم میگیرند. از دست تاکسیست ها، از دست شیف رستوران یا مدیر مغازه. معاششون از کدام ساختار معلوم نیست. میگویند رو از فلان جا گیر، از فلان کافه، از فلان هات داگ خانه اینها رو گروزید کرده باشند. یا اصول کاری این سید موی عدل همینه نامعلوم، ولی همین خیلی معاش میگیرند. کارمندان این عدل در بینشان یگان نفر از مردم محلی نیست. خوب بیننده گرامی، همه اون چیزی که ما نشر داریم یک معلومات برای مردم است که مردم شناسند کیها کار دارند. تو در وقت ایکس باید بفهمند مردم که کیها هستند، که یعنی سید موی عدل برای مردم شناساندیم. و انشاءالله که همه معلوماتی که میدهیم برای ملت و مردم باید یک معلوماتی خوبه باشد. نورجهان اسماعیلوف، بله، پسر جمشید اسماعیلوف خواننده، معاون رستم امامعلی در شهر دوشنبه در جان همه زدگی با واسطه شاگرداش تا خودداگ فروش ها را دالیا بستگی. حالا دیگر صاحب کارها اکو اوسوبستند. این خیل گشنه پرش نو دیدیم. نورجهان اسماعیلوف یک جا با دلشاد و دوران جرایف ها و با جایی از رستم چی کارهای را دارد انجام میدهد، اما طوری وانمود میکند که قرینترین نفر رستم است. هفته گذشته از چند کس با نام رستم دالیا گرفته است. 165,000 دلار نفر خودش به اصلاح نوشت. نورجهان اسماعیلوف در کروک‌های مختلف آوازه انداخته است که در همان ماشینی که در داک با رقم‌های 4 تا 1 با 2 عروس آوریا کرد اسماعیل پینگوینگ حضور داشت. برای همین حال رستم اسماعیل پینگوینگ نتری بوکوی پسیلت کرده گفته است که دور برم دیگه نپر که آبروی مرا پس زدی چیان. خب دیگر همین خیلی است. این زمان نورجهان اسماعیلوف تگ فیرمای فراز شمس‌الله را کافته ایستاده است. گفته است که این سپارش پریامای رستم امامعلی است. در نشست بین آدمای نزدیکش نورجهان اسماعیلوف گفته است که برق و آب در دوشنبه نرسیده ایستاده است. سبب ساختمان‌های کلان دام‌های بسیار آشیانه که بعضش تا 30 آشیانه بالا است. الکی در دوشنبه آب را خشک میکنند. برق 4-5 ساعت میکشند. برق میکشند و با مردم میگن که برای پیشگیری از ترکیش ترانسفورماتورها این کارو کردند. همه کاندیسنر میمونند. ترانسفورماتورها را زور میآید. خوب اگر این طور است با ترانسفورماتورهای با قوت عوض کنه، پول برق کو تین به تین میگیره. 45-50 درجه گرم به کاندیسنر نمیشوه. مردم با داد آمدگی همه مواد غذایی در یخدانها از بی برقی ویران میشوند. کمبغل 2 کیلو گوشت میخرد، برق نیست ویران میشود و بو میگیرد. من حیرانم که وقتی آب پرابلم شده ایستاده است، چرا رستم امامعلی در شهر ساختمان بناهای 30-40 آشیانه را اجازت میدهد؟ این دامهای بلند آشیانه را با آب و برق تأمین کردن در کار. نخواد همین چیزی عادی را نفهمید. در حقیقت نورجهان اسماعیلوف راست گفته است. در این رستم سوما بده، رستم تمام چی کار میکنی کدنگیر. واقعا راست میگه. آخه خیلی است. یعنی که کروگاشون خیلی گپا میبرویه. بیننده عزیز و گرامی، از سامان معلومات های کم میان مردم میرسد، ولی اصلاح با آن هم دست یافت. از سامان امامعلی هنوز خبرهایی که او را معرفی بیشتر بکند نخوانده ایم.
سال 2012 وقت طلبه صنف 4 بود برای تهیه لغت 4 زبانه در یک المپیاد که در بوخارست رومانیا برگزار گردید برنده جایزه بین المللی گردید. آن وقت سامان امام علی در لیسه ترکی تحصیل میکرد. در المپیاد همراه همصنفش اسرافیلوف اسماعیل گویا برنامه تهیه کامپیوتری لغت در 4 زبان مدال طلا گرفت. بعدا در سال 2019 سامان که هنوز 21 سال داشت مدیر شرکتی تاجیک کابل تعیین شد. اوگوستی سال 2022 در 24 سالگیش زن گرفت. آن وقت گفتند که عروسی سامان دختر یک نفر نظامی از ختلان است و آن دختر را در رسم پیشواز یا در کدام مارشراف که باشد خود رحمانوف برای سامان پسر کنجگیش پسری که در دوشنبه زاده شده است خوش کرده است. سامان در سال 1998 به دنیا آمده است. حالا سامان لیمیا و پالیتیکای خود را پیش برده ایستاده است. به هیچ کدام از اعضای عائله گوش نمیکند. همه‌شون رو زدگی‌ای. ما و شما خوب میدونیم که هر کسی که از اعضای سمیکا یک راه و وسیله برای ثروت اندوزی انتخاب کردگیند، ولی سامان پسری نازدانه و طولفار امام علی در جمع آوری و اندوخت ثروت رقابت با بقیه و اعضای عائله را شروع کرده است. سامان امام علی نه به طرز مثل دیگر اعضای عائله که غصب کارخانه ها و بیزنس های تیار مردم میکند، مثلا حسن اسدالله تقایش از آریان بانک شروع کرده تا بازار پنجشنبه خوجند را گرفت، یا همه پخت توزکنک‌های جمهوری را حسن گرفت، یا مثلا شمس‌الله صاحبوف که زپرافکه های امید 88 و شرکت تاجرانی عمر علی قواتوف و ده های دیگر را تصرف کرد و یا دیگرهایش راه خودش را پیدا کرد. سامان یعنی سامان امام علی به این راه نرفت، بلکه بدتر از اینها کرد. رفت و خود صاحبکاران را غصب کرد، آنها را بار بست، گروزید کرد، در دالیا شیناند. آدمانی سامان امام علی نزد صاحبکاران و منصبداران میروند و کنکریت نرخ میمانند و دالیای سامان را نقد میکنند و میروند. برای سامان فرق نداره که آن صاحبکار یا منصبدار زیر سایه یا کریشه کدامی از اعضای عائله یا سمیکای و مبلغ خواسته او را از کجا، از بودجه یا از جیب خودشان میدهد. مهم این که میدهد و خلاص میخوره. برای وی فرق ندارد که حسن ای شمس‌الله ای آزاده زیری باری هر کسی که باشه او باید که تو دلار بدی. یک بار و دو بار خواهرها و یزنها چشم پوشیدن که خوب سامان یه هوس کرده است، اما نه بیشتر کرده ایستاده است و کمتر نه. نزد رئیس ناحیه، رئیس سود، رئیس ولایت، وزیر، آدمی سامان امام علی در وقت تعیین شده میروند. عملا سامان امام علی کاری ریکتیورهای دوره اول رحمانوف رو تشکیل کرده و بنده خود را در میدان در آورده است. دالیا این طور نه که 100 150 نه از 200 و 250 هزار دلار بالا دالیاشا میگیره. اگر در یادتان باشه اول ها کم کم رستم یعنی چینوم داشت شوریخ میکردن همی کارا را، ولی نه به شکل گسترده افراد معینی را میکردن. کار به جای میرسد که کدام از اعضای عائله به رحمانوف میرسانه که سامان به چی کارها دست زده ایستاده است. رحمانوف از شنیدن این کردارهای سامان به خشم می آید و فشار خونی لعنت کرده الله میخیزد و دولینیش پایان و معتدل کردن نمیتونند. سبب چند مدت کسل و ناپدید شده برای توبت به خطای رفتن رحمانوف و بلند شدن شایعات در مورد سلامتی وی همین کردار سامان بوده است. اسمت دولیک نیز سامان امام علی تز آمده دالیا بسته از وی مبلغ‌های هنگفتی را میگرفته است. دولیک که شخصی به حد حرامخوری بدنفس است و فرودگاه را خیلی دزدیده بود نمیتوانست رد کند، اما در نهایت معلوم گردید که مبلغ اساسی و بزرگ را همین میلیاردهای گرفتگی را سامان امام علی گرفته بوده است. ای دولیک و سبب اساسی رهایی اسمت دولیک هم همین پولکنی های سامان امام علی از اسمت دولیک بوده است. خوب دقت کنید بیننده گرامی که برای چی گپ میزنه همت که عزت امانه برای 500 سون شنونده ایرا ای پلورا یعنی که اسمت دولیک خوردگی ای، ولی اکثر چیزای دو گرفتگی از پولای میلیاردهای گمشدگی را سامان امام علی گرفته بوده است. حسن و عزیزمو این کارها را از رحمانوف پنهان نگه می‌داشتند تا کی باز دولینش نخیزد و جانش مثل گوز نبروه لعنتی را. رحمانوف بخبر از کار سامان امام علی با تشبث ظاهر مندخ امر تفتیش فرودگاه را میدهد. اسمت دولیک
بعد چند وقت نشستن در سیزا می‌بیند که عائله او را قربانی کرد. توسط حسن به عزیزمو خبر می‌رساند که آزاد نشوم، مبلغ‌های گرفته سامان و ارتباط او را در غارت فرودگاه آشکار می‌کنند. آبروی شما می‌ریزه. این دو نفر دست به کار شدند و آزادش کردند و جریمه ها را نیز سامان به ذمه‌اش گرفت تا که بین مردم آوازه نشود و از هم اساسیش رحمانوف آگاه نشود. امیدوارم که بعد نشر این خبر دولین رحمانوف برای آخرین بار انشاءالله میخیزد. خب دیگه اصلاح است، اصلاح باید کار کنه. و اما در آخر بیننده گرامی، این نظامی بلند پایه خسری سامان، حالا فرمانده نیروهای سرحدمانی تاجیکستان پاگران واید که معاون اول رئیس کدام گنرال رجبزاده مرادعلی رجب است. خوشتامانی سامانی امامعلی یعنی زن این گنرال فایزالدین زاده بنفشه رئیس کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان می باشد. خوب دقت کنید، خسرش معاون یتیموف یعنی خوشتامانش رئیس کمیته زنکا که هر دو از نغرند و هر دو به این منصب‌های بلند دولتی بعد خودداشتن به امامعلی رحمانوف رسیدند. اگر چنده که خسرش هم کار میکرد در یعنی که همین نظامی و این چنین خوشتامانش هم در دنغره کار میکرد، در کلین‌آباد کار کرد، ولی باز هم دوشنبه و بالا رفت. نمونه دیگری فایده و درآمد هنگفت را در خداشوی با امامعلی رحمانوف در رشد و رواج بیزنس های شریف بیگ دولتوف میبینیم. شریف بیگ پدری ظریف بیگ کلن شوی تخمینه کلیوپاترای امامعلی رحمانوف است. اکنون گذاشتیم زیر روبریکای شریف بیگ جهانگرد. برای آن شریف بیگ جهانگرد میگوییم که شریف بیگ دولتوف در کدام گوشه دنیا رود حتما صورت رحمانوف میبرد و در همونجا میزنه. خب دیگر معلوم است که چرا، اما این بار که رحمانوف او را در هیئت همراهانش به مغولستان برد و حکومت مغول به وی به عنوان بیزنسمن موفق مدال داد، مایه حیرانی بودن نمیتواند. شریف بیگ دولتوف به حیث رئیس آآآ لیسینوست در تجارت گوشت مغولستان سهم بسیار مؤثر گذاشته است و برای همین از طرف مغول‌ها جایزه دریافت کرده است. گوشت وارداتی به تاجیکستان را هم در نهایت فهمیدیم که عائله تصرف کرده بوده است و اینکه نرخ گوشت در تاجیکستان بشبهه بالا است نیست و برکت و فیض همین عائله بوده است. و اکنون چند جمله ای مدینه دختر شریف بیگ درباره مدینه و نقش محوری آن در به هم آوری تخمینه و ظریف بیگ است. مدینه دختر شریف بیگ دولتوف شوی نو کرده است. با همه دروغ گفته است که گویا شو داره اما نکاح نداره، تنها مجبور با طریق شانتاژ یگان بار خوب دیگر همتری با یک بای بچه دزنه عاشق می شود. این بای بچه یک پومری دختر دوست می داشته، زن دیمش بوده است. مدینه دختر شریف بیگ با جان این پومری دختر سوءقصد تشکیل کرده و گفته است که این بچه ایمای تمام چیز مده مخول شود ایما می شود. این دختر پومری را با سحر و جادو اون بای بچه جدا کرده است. این بای بچه از دختر شریف بیگ دولتوف می ترسد، مجبور خواب کرده است و شیشت است، دیگر علاج ندارد. دختر شریف بیگ یعنی همین مدینه چند بار پلاستیکی اپراسیون کردگی ای. خوب عکساشش خیلی دیده ایستاده که جوان شود. برای کاولری جوانش سطر میکنه، لیکن در پشت این سطر کیناتیاتر ای. دخترها را ترکیه برده چهره هاشون عوض میکند، میدوزاند. خوب دیگر خیلی کارهای دیگری هم انجام میدهد. دخترها را برده با مردهای پولدار مامرازگی میکند. انا همین مدینه دختری شریف بیگ و اپایکی ظریف بیگ کلن. مدینه دختری پومری را اگرژت میکند، شانتاژش میکنه، شتاهی از مقامات ترس و تهدیدش کرده است که از این کاولیر ما دست بکش اگر نه من نابودت میکنم. برای حکومت رحمانوف در حکومت رحمانوف جا و جایگاه خداها چخالی که در بالا گفتم علاهیده است. آنها هم رنگ خود رحمان و فرزنداش بالاتر قانون نباشند هم، اما قانون زیر پای اینها زدگی قانون را. ظریف بیگ دولتوف شوهر تخمینه کلیوپاترا، شوهر دوم در اول در دوره مظفر اسحاقوف که آن زمان رئیس تاجیک ایر بود، خواست که دخترش در اینجا وظیفه بگیره. مظفر اسحاقوف نخواست گپی ظریف بیگ نگرفت. ظریف بیگ کابینت مظفر اسحاقوف می آید، همراهش رزبار میکند. مظفر اسحاقوف میگه ای ظریف، اگر اونقدر جوان مردی اینا کریسلو روشین برا بشین که ببینم چی خیلی اجاره ریگرافکا میکنی، میتونی یا نمیتونی. و میگوید که
گوی بخوره اینجا. من اینجا با چی پرابلم های دست و پنجه نرم میکنم. باز تو میایی و پریت که و اصلاویا میگذاری. همه این رو میروم در پیش جناب میگم. ظریف بیگ میگرده و میگه که حاضر میرم پیش یزنا. و با تمسخر که شما یزنا میگین کو تخمینه را میرم پیشی او دا گریه و نولا میکنم. نگاه کن آتش میگه چی کارت میکنه. خوب بیننده گرامی دقت کرده سه حتی ظریف بیگی که رستم کلنش میگه یعنی که بچه‌کو تخمینه را یعنی که یزنا میگن گویا که او شوی ظریف بیگ زن. خوب دقتی حتی شوش شرم نکردن میگه که از میرم پیش یزنا در پیشش گریه میکنه بعد نگاه که آتش میگه چی کارتون میکنه. اگه دقت کنید چی گپ میشه. مظفر اسحاقوف میبایست به پرزیدنت دکلات میکرد که همین کاری که ظریف بیگ اومد مجبورم کرد که همین دو تمام. سحری پرزیدنت مظفر اسحاقوف را از وظیفه میگیره چون که تخمینه پیش پدرش رفته. مظفر اسحاقوف سیاه میکنه هر خیلی تهمت و بهتان میکنه گویا مظفر اسحاقوف گفته باشه که ایدستی پرزیدنت یگان خوک نمیوید. پرزیدنت ما حسن ای برای همین مظفر اسحاقوف را ای وظیفه رحمانوف میگیره. تنها بعد از آمدن فیروز هم روی ویش دودر ظریف بیگ را همچون نماینده تاجیک ایر در دبی تعیین کردند. تاجیک ایر یک سکلاد کلان داشت که در بر ایرپورت واقع بود. در دوره فیروز همراه یک نفر را با نام اکرام از وحدت آوردند و معاون تاجیک ایر موندند. این اکرام از آدمانی تخمینه و آشنای شوهر پیشینه تخمینه بود. شاگردی تخمینه و آشنای شوی پیشینه تخمینه بود. بعد تخمینه او را مسئله بلیط فروشی تعیین کرد و همزمان معاون یکم فیروز همراه وی رئیس تاجیک ایر مانده شد. اما اینها سکلاد کلانترین تاجیک ایر را گرفتند و تاجیک ایر را قرضدار کردند. هم اویکسای سابق در نزد زیلیانی بازار را از دست اینها گرفتند. آقای محمدوف محمد امین وحدتی را خوب میشناسیم. نماینده سابق تجارت تاجیکستان در تهران. رستم پسر آقای محمدوف محمد امین در میب در وزارت کارهای خارجه تاجیکستان کار میکرد و شوهر مدینه دختری شریف بیگ بود. از وی دو پسر داره حاضر لیکن بیجاگردی زنش فهمید و سرش داد. اکه یک کم تره قفا. آقای محمدوف محمد امین بیمار شد جراحی کردن صحت شد. بعدی عمل یعنی اپراسیا پای هم دو اوکال تزریقش میکنند و وای هم ای دنیا میگذرند. در بیمارخانه بعدی جنازه گپ شد که گویا آقای محمدوف محمد امین رو قصدن اوکال کرده کشتند برای آنکه بعدی جراحی سحرش میخیزه و میگرده یگان مشکل نیست. خوب دقت کنید اکنون کمی به قفا برمیگردیم. رستم بعدی مدینه را سر دادن خیلی عذاب کشید. گریخته به شویتسیا رفته بود و مدینه به انتقامجویی و قصاصگیری پرداخته بود. همین دختری چنون دارد دختری همین شریف بیگ جهانگرد. بعد پدر رستم آقای محمدوف محمد امین رو گروزید کردند که برای مدینه خانه بخرد بتیه ولی باز خیلی از پول شکنده بعد از اون آرام شد. رستم برگشت به تاجیکستان. رستم راضی نبود با این دختر عائله برپا کنه دوباره ولی پدر پسرش راضی میکند. مدینه تا تخمینه را به ظریف بیگ دادن سخت بر رستم مهربان بود تا وقتی که ظریف بیگ تخمینه را بگیره. برای آنکه تخمینه پیش رستم می اومد خوب دقت کنید ولی مدینه از رشک و ترس تخمینه رستم را یگان چیز گفته نمیتونست. خوب دقت کنید گپ و کارو را. وقتی ظریف بیگ به تخمینه دادند مدینه دختر شریف بیگ رستم را واپشه پسند نمیکرد دیگه. چپ راست خیلی دیگه میگشت. رستم مدینه را گرفت که خوب دیگه همتری یعنی در وقتی قبل از اینکه ازدواج کنه بود وقتی میگیرش خیلی دیگه نوتخته بود. از همون وقت رستم پشیمان شده بود. پیش رستم مدینه در سر زانوهای کماندیرای فرانت خلقی میگشت. از یادتون باشد در برنامه چند سال پیش در مورد کشتن زنش گفته بودیم همین یعنی که چنون دور همین شریف بیگ دولتوف چی کار کرد چی گپ شد همش نقل کردگی بودیم براتون کاملا. خوب دیگه به قفا بر نمیگردیم. از دستگاه پرزیدنت به آقای محمدوف محمد امین عنوان اکادمیکی آورده دادند. پگاش دو اوکالش کردند و آقای محمدوف محمد امین مرد. آقای محمدوف محمد امین خیلی آدمی با سواد بود و چند کتاب هم نوشته بود برای اقتصادیات و درباره گمرک. آقای محمدوف محمد امین پیش از رحمانوف در منصب‌های دولتی کار میکرد لیکن در دوره این نامرد افتاد و استفاده بردنش. ولی حالا کارد شریف بیگ دولتوف بالای روغن و گوشت مغلیه. این که این گوشت ها با ذبح اسلامی اند یا خیر کسی نمیتواند گارانتی دهد و تفتیش کند چون که وی قده است. قده کلان. این را نیز باید دانید که گوشت های وارداتی از بلاروس و مغولستان همش در دست شریف بیگ دولتوف است.
گوشت بلاروس را نوار کرده گذاشتند که دستکش و حلال است. اما حالا گوشتی مغولستان یک معمای دیگری بزرگ است. ملت باید در استعمال گوشت‌های وارداتی از دو کشور سخت احتیاط باشند. شریف بیگ دولتوف اصلا برایش حلال و حرام فرقی نمیکند. مهم پول باشد برایش کافی است. خب دیگر در دیوس بودن شریف بیگ دولتوف یگان شک نیست که دیوس است، نسبت دخترش نسبت زنش. خب دیگر در یگان شک نیست که دیوس است و میدونه که یعنی که تخمینه را برای چی کلن کرده اینه. حتی بازم یه جیان دیگه شه فرزانه را دادنیه برای اینکه با دوینای قده شوه با بیشتر پول کار کنه. یعنی در یگان شک نکنی و یک شخصی دیوس اگه اون گوشتان میاره و میتیه شما میخوره. خب دقت کنه ملت باید در این قضیه ها چون اینکه مشکلات با مشکلات مواجه نگردید. خوب بیننده عزیز و گرامی، اینجا رسیدیم به پایانی برنامه. این شماره سمکا نیوز باز یک پهلوی زندگی پشت پرده عائله را آشکار کرد. فرزانه با کان طلایی افرک و داوطلبان اکسیونش، فراز با غصب تجارت برنج قزاقستان، گروه بینشان و به سراغه عدل 7 شاروخ، نورجهان اسماعیلوف با دالیگیری از نام رستم، سامان با فرستادن آدمانش نزد صاحبکار و منصبدار و شریف بیگ جهانگرد با تجارت گوشت مغولستان و بلاروس. شما شاید گمان میکنید که کسی نمیبیند، کسی نمیشنود و کسی جرأت گفتن ندارد، اما هر باره که دست به مال مردم میزنید، هر صاحب کار را میترسانید، هر تجارت را غصب میکنید و هر پول حرام را میان خود تقسیم میکنید، در داخل همین ملت کسی هست که میبیند، ثبت میکند و خبر را به اصلاح یا به بیرون میبرارد. از ملت بترسید، نه از آن ملتی که امروز خاموش مینماید، بلکه از آن ملتی که نامها، چهرهها، شرکتها، کانها، دالیه‌ها و گروه‌های مخفی شما را روز به روز بهتر میشناسد. شما دیگر پس نام پرزیدنت، کمیته دولتی امنیت ملی، پروکراتورا، میلسا، فراز یا خداگی پنهان شده نمیتوانید. شما زیر یوبکه های دخترهای رحمانوف پنهان شده نمیتوانید. دیوارهای قصرهایتان هم دیگر سر را نگاه نمیدارند. امروز خبر از داخل اداره ها، خانه ها و محفل های خودتان بیرون می آید. فردا شاید نفری که امروز دستور شما را اجرا می کند تمام سندهایتان را روی میز گذارد. از همین ملت بترسید سمیکا، زیرا آن دیگر تنها می شنود و اطاعت می کند، نه شما را می شناسد. بله، خوب آگاه باشید. بله بیننده ای عزیز و گرامی، این بود برنامه 31 سمکا نیوز. اگر شما هم در مورد این عائله معلومات داشته باشید و اصلاح فرستید و اصلاح آن را در برنامه سمکا نیوزی دیگری خود جای خواهد کرد. با امید پیروزی و با امید سر به خاک شکیده شدن این سمکه مخوف و دودمان کثیف، با امید پیروزی ملت بر علیه این ضحاکان عصر با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.